دوستا بری رورده دی منباره رسیده و پیش منباره است. این منبرگاه امام مهدی واقع درازگلی است. دیگه رخصتی بری اینجا رسیده. انشالله تا آخر مور بیننده باشین. بری و داماد ما زیارت ریم امام برر زیارت منه و اینجی علمش هست علم رو زیارت منه. انشالله اردویشی خوشبخت شونه، قدم اردویش بلده همدیگرشی نیک و مبارک شونه. از منبره بر شد مابین گاڑی میشه نه دراو
ای گل رسیدیم به خانه داماد و اینجا خانه داماد است. بسیار بهترین. شادی مبارک. خدا قدم شده کنه. دوستا پیش روی بری است. یا خوبشی گوسفند است. شاختو والا گوسفند بسیار بهترینه. پیشروی بری است برادر. بری را که میره پیشروی مونه رسمی هزارگی است. دیگه رسیدیم پیش خانه داماد.